دوستان عزیز، 2 هفته دیگه وارد سال 2019 میلادی میشیم. 3 روز پیش خامنه‌ای گفت که آمریکا و مجاهدین ممکن است جنجال را برای سال 97 بکنند، اما نقشه را برای سال 98 بکشند. به گفته خامنه‌ای هدف آمریکا این است که با مأمورین مخصوصی که برای مقابله با نظام می‌گذارد و با کمک به امثال مجاهدین شاید بتوانند با تحریم و کارهای ضد امنیتی 2 دستگی و جنگ داخلی ایجاد کنند. راستی چرا خامنه‌ای این چنین وحشت کرده و از سال نو و 2 دستگی و بحران در داخل رژیم و از جنگی که خودش با مردم ایران به راه انداخته چرا انقدر نگرانه؟ زیرا در سالی که به پایان اون نزدیک می‌شویم روزی نبود که ایران ما از جوش و خروش و از فریاد آزادی خواهی در برابر فاشیسم مذهبی خالی باشد. پس به خامنه‌ای و همه آخوندهای حاکم میگوییم بله، بترسید و بلرزید. سرنگونی رژیمتان به دست مردم و مقاومت ایران قطعاً محقق خواهد شد. دوستان عزیز، در فرصت امروز میخوام 2 نکته اساسی رو توضیح بدم که چکیده تحولات 1 سال اخیره. اول اینکه رژیم برای فرار از سرنگونی برون رفت و راه حلی ندارد. ما از 40 سال پیش خیلی دلمون میخواست و میخواد که فاشیسم دینی حاکم بر ایران تغییر رفتار بده، اما به قول خودش از ترس مرگ خودکشی نخواهد کرد. دوم اینکه استراتژی دیکتاتوری دینی برای بقا و گریز از بحران، سرکوب و انقباض در داخل ایران و صدور تروریسم و جنگ و بحران در خارج از ایران است. در مرداد ماه گذشته آخوند روحانی رئیس جمهور رژیم اعتراف کرد که مشکلات داخلی و بین المللی رژیم از قیام دی ماه بالا گرفته. اون گفت اغتشاش پیامی به خارجی ها داد که فهمیدند با فشار بیشتر می توانند تأثیر بگذارند. بله، دقیقاً از همینجا تعادل درونی و بیرونی حکومت به هم خورد. تنش‌ها علیه رژیم بالا گرفت و بی‌ثباتی بنیادیش نمایان شد. در 1 سال گذشته رژیم بارها و بارها تلاش کرد راه قیام‌ها را ببندد، اما هر بار آتش‌ها از زیر خاکسترها زبانه کشیدند. تلاش کرد جلوی کانون‌های شورشی را بگیرد، ولی نتوانست. به طرح‌های تروریستی علیه مقاومت رو آورد، اما بر سر خودش خراب شد. خواست اقتصاد در هم شکسته را مهار و درمان کند، ولی بدتر شد. خواست با همراهی دولت‌های اروپایی گریزگاهی برای تحریم‌ها فراهم کند، اما به جایی نرسید. سیاست نگاه به شرق خامنه‌ای و رو آوردن به روسیه و چین هم دردی رو دوا نکرد، به طوری که در روزهای اخیر چین از سرمایه گذاری در میدان گاز پارس جنوبی در ایران خارج شده و قبل از اون هم توتال خارج شده بود. بله، تمام مسئله این است که رژیم برون رفتی ندارد. هر راه حلی رو هم که در پیش بگیرد تیری است که
به خودش شلیک می‌کند.